مواد لازم: سیب زمینی شیرین 2 عدد، خامه ترش 2 قاشق غذاخوری، پودر سیر 1 قاشق چایخوری، نمک، نیم لیتر آب. در صورت تمایل میتونید از کره، پنیر پارمزان و 2 حبه سیر رنده شده هم استفاده کنید. برای دیدن طرز تهیه خامه ترش به صورت بسیار راحت در منزل میتونید به قسمت توضیحات ویدیو مراجعه کنید و یا لینک بالای این ویدیو رو بزنید. سیب زمینی ها رو پوست بکنید. سپس به قطعات مکعبی خرد بکنید. سپس داخل قابلمه‌ای که نیم لیتر آب توش ریختیم بریزید. قابلمه رو روی حرارت منتقل کنید. مقداری نمک اضافه کنید. پودر سیر رو اضافه کنید و مخلوط کنید. در قابلمه رو بذارید و بذارید بجوشه تا کاملا پخته بشه. بعد از اینکه سیب زمینی ها کاملا پخت و نرم شد، آبکش کنید و سیب زمینی ها رو داخل کاسه‌ای بریزید. خامه ترش رو اضافه کنید و با همزن برقی مواد رو کاملا میکس کنید. در این مرحله اگر دوست داشتید میتونید از 2 حبه سیر رنده شده و کره هم داخلش استفاده بکنید، ولی من استفاده نکردم. بعد از اینکه کاملا مواد مخلوط شد، مواد رو داخل یک قیف پلاستیکی ریخته و روی ظرف سروینگ به مدلی که دوست دارید شکوفه بزنید و در صورت تمایل میتونید روش رو با پنیر پارمزان تزیین کنید، ولی من پنیر نزدم. این دسر بسیار ساده و سالم هستش و به صورت باور نکردنی خوشمزه هستش. حتما امتحان کنید.